چند تا سوال شده است درباره مسئله گروگان‌ها و موضع‌گیری نیروهای مختلف در دنیا به این ترتیب که چه وضعی هست. رفقا ببینید درباره این مسئله گروگان‌ها که خب ما یه طور نگاه میکنیم، نیروهایی که در دنیا هستند یه طور دیگه‌ای به این گروگان‌ها نگاه میکنند. خب این مسئله هست که خب بعضی از نیروهای دوست انقلاب ایران هم اظهار عقیده میکنند که خب این مسئله گروگان‌ها هرچه زودتر حل بشه یک مسئله گرهی فرعی حل شده و در مبارزه ملت ایران برای حقوق اساسی خودش علیه امپریالیسم امریکا آسان‌تر خواهد شد در صحنه بین‌المللی. این یه نظر است. نظر ما که تا به حال ازش دفاع کردیم و صحیح هم میدونیم عبارت از این است که مسئله سفارت امریکا در ایران برای ما مسئله گروگان اصلا مطرح نیست. گروگان ما به این اسم میگیم که خب افراد بیگناه و بی‌طرفی رو توی طیاره، توی مغازه، توی فروشگاه افراد مسلحی بگیرن بگن که خب ما از یه طرف دیگه‌ای که داریم فلان خواست ما رو برآورده بکنید وگرنه ما این افرادی که هیچ تقصیری نکردند اینا رو اعدام خواهیم کرد. یعنی یک گفت فشار انسانی به دیگران وارد آوردن، فشار احساسات انسانی برای اینکه حریف رو وادار بکنن که در مقابل همچین خاصی تصمیم میشه. این ما میگیم گروگان. ولی اینایی که در سفارت امریکا این دانشجویان پیرو خط امام گرفتند و ما ازشان پشتیبانی کردیم و همین دلایلی که همین چند روز اخیر با این اسنادی که منتشر شده گفت اینا گروگان نیستن، اینا دشمنان سرسپرده و آگاه و مبارز انقلاب خلق ما هستند. اینا با تمام قوا خرابکاری کردند علیه انقلاب ایران، نه فقط سیاست قبلیشون که دولت امریکا چه جنایاتی در دوره 20 ساله با پشتیبانی از شاه کرده، با کودتای 28 مرداد را انداخته، نه اینا مستقیما همینطور که دیده شده عوامل CIA هستن که کارشون عبارت است از تخریب و منفجر کردن اساس انقلاب ایران. به این جهت به نظر ما اینها رو نمیبایستی به عنوان گروگان عادی تلقی کرد. اینا مجرمین ضد انقلابی ایران هستند